چه قلمی برای خوشنویسی مناسبه؟ اصلا چه ملاک و معیاری برای تشخیص اینکه قلمی خوب و با کیفیت هست یا نه وجود داره؟ تو این ویدیو میخوام چند تا نکته براتون بگم که توی انتخاب بهتر و راحت‌تر قلم بهتون کمک بکنه. سلام، من حمید امیدی زاده هستم، خوشنویس و مدرس خط نستعلیق. حتما برای شما پیش اومده که بخواید برای خودتون قلم انتخاب کنید. چه مبتدی باشیم یا با تجربه، به هر حال یه روزی با این چالش روبرو میشیم. قصد دارم طبق تجربه‌هایی که تو این سالا به دست آوردم در مورد انتخاب قلم و تشخیص کیفیت قلم‌ها توضیحاتی براتون بدم که حتما توی انتخاب کمکتون می‌کنه. انواع مختلفی از قلم تو بازار هست. قلم دسفوری، بامبو، خیزران، فلزی، قلم‌های پلیمری که هر کدوم اینا تو زمینه‌ای که قرار ازشون استفاده بکنیم لازمه که شما تجربه‌هایی به دست آورده باشید که بتونید راحت‌تر انتخاب بکنید. قلمی که مد نظر من هست امروز برای توضیح این نکات قلم دسفولیه. قلمی که از مبتدی تا استادی همه بالاخره باهاش سر کار دارن و بین تمام انواع این قلمایی که خدمتتون عرض کردم قلمیه که آزمونش رو پس داده و از جنس خیلی خوب و با کیفیتی برخورداره. من نمیخوام خیلی طولانی و مفصل صحبت بکنم، سریع میرم سراغ توضیح این نکات. نکته اولی که باید خدمتتون عرض بکنم اینه که شما باید دقت کنید قلم در طولش دچار انحنا نباشه. یعنی این قلم رو وقتی نگاه میکنید کاملا صاف و بدون انحنا باشه. اینو هم میشه با چشم تشخیص داد، همین که شما راحتی میتونید این روی سطح شیبدار مثل اینجا که من گذاشتم به این صورت یا حتی روی یک میز حرکت بدید. اگر انحنایی داشته باشه مثل چرخ لنگ میزنه موقع حرکت. نکته دوم این که قلم توی محیط خودش، یعنی دور این اون قسمتی که دست قراره قلم رو بگیره کاملا گرد باشه. یعنی اگر اینو شما توی دست بچرخونید متوجه حالت بیضی مانندی داخل محیط این قلم نشید، چون این موقع گردش داخل دست ممکنه شما رو آزار بده یا موقع یه سری حرکات خیلی ظریف که قلم لازمه توی دست بچرخه براتون مشکل ایجاد بکنه یا حتی جای قلم روی بند انگشتتون بمونه. نکته بعدی این که باید دقت کنید جنس قلم جنس محکم و با دوومی باشه. حالا چطور اینو تشخیص بدیم؟ یکی این که از روی وزن قلم میشه تشخیص داد. به هر حال اندازه قلم‌های دسفولی تو همین حدود هست، حالا کمی بلندتر یا کوتاه‌تر که بهتر این ابعاد هولوش 20 تا 22 سانت باشه. خیلی بلندتر از این نباشه بهتره. حالا اینکه چطور تشخیص بدیم کیفیت خوبی داره یا نه، اینو از روی وزن قلم و از صدایی که موقع ضربه زدن به یه سطح محکم شنیده میشه از روی قلم، مثل برخورد یه چوب خیلی محکم و منسجم با یه سطح محکم. این صدا به شما کمک میکنه تشخیص بدید که گوشته قلم جنس محکمی داره یا نه. اگر صدای پوکی ازش بیاد مشخصه که این قلم یا زیاد آفتاب خورده یا به هر حال اونجایی که بوده رطوبت زیادی داشته، باعث پوسیدگی یا نرم شدن جنس قلم شده. نکته دیگه که میتونه به شما کمک بکنه تو این قضیه اینه که اگر یه سمت قلم تراش خورده بود و باز بود، میتونه از روی دیدن گوشت قلم، از رنگش و حتی ببینید من با ناخن اینجا جنس گوشته اینو امتحان میکنم و محکم بودنش خیلی راحت قابل تشخیص. اما اگر قلم باز نبود از روی همون وزن و عرضم به حضورتون فشار دادن تنه قلم داخل دست میتونید تشخیص بدید استحکام تنه قلم رو. قلم اگر کیفیت خوبی نداشته باشه خیلی هاشون به راحتی موقعی که بین دوتا انگشت فشار میدید این قلم مثل حصیر له میشه. این نشون میده که قلم جنس خوبی نداره. این نکته هم بگم قلمایی که توی فروشگاه ها یک سمتشون باز شده اینا قلمای تراش خورده و آماده برای خوشنویسی نیست. این سمت قلم حالا برای یا خشک شدن یا برای اینکه شما بتونید گوشت قلم رو ببینید موقع انتخاب قلم باز میشه و بهتره که بعد از اینکه قلم رو حالا خودتون یا استادتون براتون تراشید این سمت قلم رو هم باز کنید، چون جریان هوا اگر از یک سمت بیاد باعث میشه که این سمت قلم بیشتر و زودتر خشک بشه
اما این سمت چون جریان هوا وجود نداره دیرتر خشک بشه و این قضیه باعث شکستن یا ترک خوردن قلم بشه. یه نمونه از این اتفاق رو من اینجا براتون میارم ببینید. این قلم یک سمتش باز نشده، این سمت باز بوده، مدت خیلی طولانی جا قرار گرفته و باعث شده که این خشکی قلم رو بشکن. پس این نکته رو رعایت کنید. خیلی مهمه که شما تو نگهداریش هم مراقبت‌هایی رو داشته باشید، اینکه نوک قلم ضربه نخوره روی زمین یا حالا داخل اون کیفی که قرار میدین و محیطش محیط خیلی خشک یا خیلی مرطوبی نباشه، چون هر دو اینا باعث از بین رفتن کیفیت قلم به مرور زمان میشه. یعنی اگر زیاد محیط خشک باشه باعث ترک خوردن و شکستن قلم میشه و اگر زیادی مرطوب باشه گوشت قلم نرم و پفکی میشه اصطلاحاً و موقع نوشتن برای شما یه سری دردسرا ایجاد میکنه. خب یه مروری بکنیم نکته‌هایی که خدمتتون عرض کردم. اول اینکه طول قلم دچار انحنا نباشه، قلم مستقیم باشه. دوم اینکه محیط قلم کامل گرد باشه. سوم اینکه قلم وزن خوبی داشته باشه و استحکام تنه این رو حتما چک بکنید، قلم خیلی محکم باشه. نکته دیگه ای که لازم اینجا اشاره کنم، بعد از بررسی مواردی که گفته شد بهتره که دقت کنید تنه قلم ما تنه آفتاب سوخته ای نباشه و همینطور مثل این قلمی که میبینید براق و صیقلی باشه. این نشون میده که این قلم محیط خوبی داشته از نظر آفتاب خوردگی. آفتاب نه کم خورده نه زیاد و این شبیه لوله تفنگه اصطلاحاً. من خودم گهگداری از این واژه استفاده میکنم. میتونم اینجا یه قلمی که آفتاب سوزونده بهتون نشون بدم. ببینید این قلم مشخصه که یک سمتش پشت به آفتاب بوده، یک سمت رو به آفتاب و این آفتاب این سطح رو سوزونده. قطعا وقتی قلم تراش بخوره از این سمت شما میبینید که گوشت قلم استحکام خودش از دست داده و این سمت که براق و صیقلی تره محکمتر از این سمت خواهد بود. قطعا این نکته رو رعایت بکنید. مورد خاص دیگه نمیمونه. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. اگر سوال و نکته‌ای بود خیلی خوشحال میشم با من در میون بذارید و به امید دیدار.